Some people have a job, some have a mission. That sometimes a person comes along who seems to work as if for an entire universe. This is Raviu, and this time Nasser Goli is in Iran on the hunt for another of these countries' untold stories. Like us, and hear the rest of the story. The story of a man who, if you were to merge a few ministries, might just be their distilled essence. A man who wants no village in Iran to have any unemployment. In Iranian history, there is a hero named Arash the Archer, the one who released his arrow to change the fate of a land. And today, in that same land, lives a man whose arrows are made of hope. His name is Hossein Kurdi, and this story is something like a modern day legend. Some call him the wizard who turned tears into a smile, because where there is despair, he sows hope. Where there is unemployment, he creates jobs. Where there are tears, he creates smiles. اصلا هیچ هویتی نداره، حتی شناسنامه بعضیشون ندارن که اصلا خدمات درمانی استفاده کنن، یعنی اصلا دفترچه بیمه داشته باشه. من توی دورترین روستاهای ایران فکر کنید یه دفعه مثلا 30-40 تا دختر با هم آموزش میدم، همونجا کسب و کارشون شروع میشه، همونجا مدرکاشون صادر میشه. یه طرحی رو 2 سال پیش شروع کردم به اسم روستاهای بدون بیکار. با حدود 9000 زن تو ایران مصاحبه کردم تو 11 سال. دورترین نقاط ایران آدمایی رو پیدا کردم که هیچ کسی سراغشون نرفته بود، هیچ کسی ندیده بودشون. حسین کردی کیه؟ اینجا اون جاییه که من تو نوجوانی بهش فکر میکردم و رویام بود. من دوست داشتم که به دیگران کمک کنم. حالا تو دوران نوجوانی سبک کمکم خب فکرم همون در محدوده نوجوانی بود. میگفتم مثلا من به دوستام کمک کنم و به سالمندا مثلا کمک کنم. الان میخواد به کی کمک کنید؟ الان دارم میخوام به جامعه کمک کنم دیگه، ترکیبی از کودک، پیر، جوان. اون موقع ذهنم این بود تو نوجوانی دوست داشتم حالا میگم به دوستان و به سالمندا کمک کنم. همیشه دوست داشتم آدمایی که کسی رو ندارن و معلولن، محدودن، ناتوانن کمک کنم. تو اون دوران دیدم مشکلاتشون خیلی متفاوته و من شاید بتونم کمک‌های بیشتری کنم. مثلا سنم که اومد رو 18-19 سالگی، فهمم از مسائل جوانان بیشتر شد، از مشکلات جامعه. بعد مثلا رفتم به سمت کمک تو حوزه اعتیاد مثلا. بعد کم کم رفتم تو 23 سالگی تو حوزه خودکشی کار کردم، چون دیدم دوستان زیادی ازم دارن خودکشی میکنن، به شکلی که اصلا تا مثلا همکاری با سازمان ملل هم پیش رفتم تو حوزه تحقیق در مورد علل خودکشی تو اون سن. خودم الان از خیلی چیزها رها شدم، از خیلی چیزا گذشتم، چون مقایسه میکنم با اونا. میگم مثلا من اگه از مهاجرت گذشتم که موقعیتش مثلا تو فلان دانشگاه برام پیش اومده، دعوتنامه داشتم، از فلان پست گذشتم، از نمیدونم استاندار شدن گذشتم، از معاون وزیری گذشتم، مثلا این چیزا برام پیش اومده و با اونا مقایسه میکنم. میگم من چیزی گذشت ندارم، اونا از خیلی چیزها گذشتن، اونا از همه چیزشون گذشتن. من حالا مثلا از یک سمتی گذشتم، از یک سفری گذشتم. ببینید ازشون یاد گرفتم که چطوری وابسته نباشم. من این کتاب زنانه از جنس باور رو که نوشتم، خب با حدود 9000 زن تو ایران مصاحبه کردم تو 11 سال و دورترین نقاط ایران آدمایی رو پیدا کردم که هیچ کسی سراغشون نرفته بود، هیچ کسی ندیده بودشون و اون آدما منشأ کارهای بزرگی هستن، در بعضیشون در جهان حتی. و رفتم با اینا رو اومدن گفتن که این افراد رو نهایتا من 72 تاشون رو جدا کردم و یک 2 جلد کتاب خاص به اسم زنان موفق ایران چاپ کردم به اسم زنانی از جنس باور. اسم کتاب اینه. دیگه اینا اومدن گیر دادن که این افراد رو بیار تو این فرمول 1 بود. یه زمانی آقای زیا فرمول 1 یکیشون رو فرستادم، رفت یه خانومیه دکتر افرابی توی اهوازه، بهش میگن اوشین ایران، اینقدر سختی ها و اینا مشکلات کرده، بهش میگن اوشین ایران کلا. دیگه رفت بعد اون برنامه خیلی اذیت شد به خاطر محدودیت ها و صحبت ها و سبک گفتگوی اونا که خاص بود و هر کاری کردن دیگه من اجازه ندادم بقیه برن تو اون برنامه. دیگه این مدتی چالش داشتیم،
یه اومدن گفتن بیاید یه برنامه با همین عنوان اصلا خودت تولید کن به اسم زنانی از جنس باور، همین کلی تا شبکه تو گروه خانواده این برنامه همین ها. من توی دورترین روستاهای ایران فکر کنی یه دفعه مثلا 30-40 تا دختر با هم آموزش میدم، همونجا کسب و کارشون شروع میشه، همونجا مدرکاشون صادر میشه. یه طرحی رو 2-3 سال پیش شروع کردم به اسم روستاهای بدون بیکار. کلا تو ایران اصلا مبدعش خودم بودم و دوستان زیادی که مثل این بچه‌ها کمکم میکنن و این طرح تونست خیلی خوب بدرخشه توی روستاهایی که کسب و کار سنتی و حالا صنایع دستی مخصوصا داشتن. یه روستا رو کلا از چه آقا و چه خانومشون از یه سنی رو از همون 9-10 ساله هاشون رو مشغول تا مثلا پیرمردای 80-90 ساله، کلا روستا تبدیل به روستای بدون بیکار شد. بعد ما واقعا به نتیجه رسیدیم یعنی ما روستایی بدون بیکار داریم. روستایی بدون بیکاری که مؤسسه شما این کارو کرده باشه. اصلا روستاهای بدون بیکار طرح خودمه، اونجا فیلمام چیاشون هست، کاراشون هست، اصلا درصد آماری همه فعالیتاشون هست. یک مرکز طب جامعه نگر رو راه اندازی کردم، خیلی از پزشکان بدون مرز جهان رو ارتباط گرفتم، رئیس دانشگاه علوم پزشکی آمریکا رو باشه ارتباط گرفتم، عمان، کشورها مختلف دعوتش رو کردم، مثلا اومدن اینجا از هلند یه تیم دعوت کردن برای که توی حوزه درمان با هم یه مراوداتی داشته باشیم. الحمدلله کارا خوبی رو پیش بردیم تو حوزه درمان، مخصوصا من رو پیشگیری خیلی کار کردم، چیزی که وظیفه خود وزارتخونه است که نیست. من رو پیشگیری خیلی دست گذاشتم، روی پیشگیری درمان، چون من با یه افرادی مواجه شدم که موقعی فهمیده سرطان داره که دیگه هیچ راهی برای درمانش وجود نداشت، چون جهل و بیسوادی و بی امکاناتی سرطان تمام بدنش رو گرفته بود. بعد تازه میفهمید سرطان داره، بعد هیچ کاری از دست ما براشون برنمیاد. من الان توی مناطق محروم رو آگاهی دادن و ارتقای سلامت زنان که کار میکنم، دقیقاً کارم اینه که آموزش ببینن که علائم بیماری چیه، به خودشون چجوری اهمیت بدن، چه کارایی کنن، مخصوصا زنان، مخصوصا استانایی که اصلا زنان هیچ ارزشی براشون ندارن و متاسفانه اصلا براشون مهم نیست. من بمیرم مثلا من 2 تا زن دیگه دارم یا اصلا میرم یه بعد 15 ساله میگیرم، اصلا خیلی استان‌ها دیگه خودتون با این فرهنگ کمی آشنا هستید که اصلا زن هیچ هویتی نداره، حتی شناسنامه بعضیشون ندارن که اصلا خدمات درمانی استفاده کنن، یعنی اصلا دفترچه بیمه داشته باشه. حسین کردی کیه؟ من یه آدم معمولیه که دوست داره کمک کنه، حالا در اصل یه آدمی که داره معمولی زندگی میکنه. حسین کردی کیه؟ من الان خودم رو حالا یه وصله به خودم میچسبونم، یه همراه میدونم، مثلا یک همراهی هم برای کسایی که یه راهی رو میخواد شروع کنن. اون راه میتونه هر چیزی باشه، خیلی تو حوزه مختلف همراه هم سعی میکنم 0 تا 100 رو بزنم برای اینکه اون طرف بره. حسین کردی چی کاره است؟ یک حالا اصطلاحش که مددیار بهش میگن، اصطلاح عامیانش، ولی من هم بازی همراه هم، من کمی همراه رو ترجیح میدم، چون مددکار و مددیار محدودیت داره ارتباطاتشون با افراد، توی یه حوزه‌ای با یک کسی کمک کنن، ولی من وقتی ورود میکنم سعی میکنم همه ابعادی تا اون جایی که خدا بهم توان داده ورود کنم و یه به قول امروزی‌ها یه پک باشم، یه پک کاملی باشم برای اینکه اون شخصی که بهم اعتماد کرده ناامیدش نکنه. من درآمدم و کسب و کارم تو حوزه روانشناسی من. دکتراتون؟ روانشناسی. شما دکتر روانشناسی دارید؟ چه وقت کردید؟ من چند رشته تحصیل کردم، هم اول رشتم کامپیوتر بود، بعد خب سالها تو حوزه کامپیوتر کار کردم، آموزش میدادم، بعد که وارد مباحث بین‌المللی شدم و مباحث حقوقی مخصوصا حقوق زنان و کودکان دیدم هیچی نمیفهمم توی حوزه و دوست داشتم حرفی برای گفتن داشته باشم، چون سالها با مجامع بین‌المللی کار میکردم برای دفاع از قربانیان خشونت، قربانیان ترور، و رفتم رشته حقوق خوندم و کارشناسی حقوق گرفتم برای اینکه با اصطلاحات حقوقی آشنا بشم. توی سازمان جوانان و حالا مراکز مختلف شروع کردم به مشاوره دادن تو همون سن پایین و بعد دیدم خیلی از مراجعین من نیاز نیست فقط من کار حقوقی بلد باشم، باید کار روان درمانی بلد باشم که این مشکلاتشون رو حل کنم.
ورود کردم به رشته روانشناسی و تا دکتراش پیش رفتم. We take our hats off to a man with a PhD in psychology, but with a heart bigger than any degree. Hossein Kurdi has dedicated his entire youth to the crusade against deprivation, unassuming and quiet. He has launched his arrow of hope for the right here in Bruger, Iran, the land of Arash the Archer. His goal is simple yet grand. Iran should not have a village without unemployment. Iran should not have a sick person who cannot get treatment. Iran should have no limitation for women. Iran, Iran, Iran. Now, think about these numbers. 681 production workshops. Yes, 681 workshops. Not for himself, for others. He built workshop for women life had left behind. For single mother in Sistan and Baluchistan, Lorestan, Hormozgan, and wherever someone needed a helping hand, he built workshops so that lives could be built. If you think a person like this should be seen more, like this video right now. Because when real stories are seen, hope multiplies as well. من شاهد رنج‌ها و اشک‌های زیادی بودم، شاهد لبخندهای زیادی بودم، شاهد تبدیل اشک‌ها به لبخندهای زیادی بودم و این شاهد بودن این اتفاقها در سراسر ایران که بخشیش باز دهه 60ها بودن که من درکشون می‌کردم، در کنارشون بودم. همه این شاهد بودن‌ها من چشم منو باز کرد به خیلی از چیزهایی که برای بقیه شاید در کتابا خوندن، در فیلم ها دیدن، حکایت اون که میگه شنیدن که باید مانند دیدن. من دیدنی هایی دیدم که برای بقیه فقط در حد شنیدن فقط. یعنی خودت رو الان موفق می‌بینی؟ موفق نمیدونم، من خودم رو راضی میدونم. من یه آدم راضی ام از کارهایی که کردم. موفقیتی تعریف داره، برای شما یه تعریف داره، برای من یه تعریف داره. من موفقیتم تو اینه که کارهایی رو بنا گذاشتم و داره پیش میره که شاید صدها سال دیگه هم اون کار ادامه داشته باشه. این برای من یک رضایتیه، چون اون شعر معروفه هست که میگه که هر کسی نغمه‌ای داره و یک هنری و بالاخره یک نغمه ازش به جا میمونه. و من یه شعری آقای گلی توی نوجوانی از یک معلمی شنیدم و تو این سالها اصلا کاملا این شعر رهرو من بوده تو همه کارهای دو بیتیه. من سالها همیشه بحث با هم میشد که این کوشش های بیهوده چه فایده داره، این هم تلاش مثلا کو مثلا خودت چی پس چی داری، مثلا الان کو آپارتمان فلان، کو مجتمع، مثلا با این معیارهایی که مردم برای موفقیت میدونن. یک دو بیتی هست که میگه اندرین ره میتراش و میخراش تا دم آخر دمی فارغ نباش، یار دوست دارد این آشفتگی، کوشش بیهوده به از خفتگی. و من سعی کردم و حتی اگه کوششام بیهودم از دید بقیه هست، من یه آدم خفته‌ای نباشم. ولی ببینید من الان نزدیک 700 شعبه در ایران دارم که 700 شعبه چی؟ شعبه بنیاد اشتغال زنان و مرکز بیماران صبرعلاج. 700 شعبه مثل همین؟ بله، در کل استان‌ها نزدیک 700 شعبه، از سال 89 تا الان 700 شعبه دارم. چیکار میکنن اینا؟ اینا همین مراکز ما هستن که همون خدماتی رو که ما مثلا رویامون بوده و اهدافمون بوده تو هر منطقه‌ای رفتیم، فرضاً یه جایی گیر آوردیم، شروع به کار کردیم، آموزش دادیم، بچه‌ها جمع شدن. همون کاری که من میخوام مثلا توی شهر خودم انجام میدم همزمان با من توی 32 استان داره انجام میشه. شهر همیاران رفاه من اصلا عنوانش اینه که از آدم‌ها استفاده کنم برای کمک به خودشون. این طرح اینجوری تو ذهن من شکل گرفت. من این طرحی رو به اسم فقر زدایی اول شروع کردم، عنوانش رو گذاشتم فقر زدایی. مثلا توی یه محله یه کوچه میرفتم، بعد مثلا این خونه رو پیدا می‌کردم، مثلا مال یه پیرزنی بود زیرزمینش خالی بود. بعد خونه روبروی دختری بود که چرخ خیاطی تو خونه اصلا داشت. اون خونه یه میزی داشتن، اون خونه اتویی داشتن. همون کوچه رو همه رو یه بسیج بینشون ایجاد کردم. توی درود من چند تا کار اینطوری دارم. تو بدترین محله‌هایی که هیچ کس حتی سازمان دولتی اصلا ورود نمی‌کردن به خاطر مصرف مواد مخدر، محله‌های خاصی داشت. خونه مثلا خونه تیمی به قول معروف درست کردم که تولید لباس کنن اون خانم‌ها و بعد یه مربی بردم یادشون داده چجوری برش بدن، چجوری تولید کنن.
و بعد الان اون مثلا فروشگاه داره تو تجریش تهران، همون کسی که مثلا توی درود توی محله بعد توی زیرزمینی، فقط هر کی یه وسیله برده شده یه کارگاه. خیلی از کارهامو این مدلی شروع کردن طرف فرض و دایی رو. بعد خب اینا هی آموزش دیدن، آدمای گنده شدن، بعضیشون مثلا یه دفعه 40 تا نیرو داره. همین افراد چون خودشون زجر کشیده بودن و به سختی به اینجا رسیده بودن، توی کمک به من از هیچ کاری دریغ نکردن. مثلا من نفر میفرستادم پیش اون، دوباره اون آموزش میداد. مثلا ما 2 نفر میگفتم رایگان باید برای من آموزش بدید. من یک جایزه جهانی بردم و یه جورایی نوبل آموزش رو بردم به خاطر 25 سال فعالیتم در مناطق محروم. در سازمان ملل یک بخشی داره سالانه افراد رو انتخاب میکنن در جهان که توی این حوزه کار کردن. من تو حوزه آموزش یک جایزه جهانی بردم. اگر رئیس جمهور بعدی ایران بگه که من چیکار کنم، بهش میگی چیکار کن؟ من اگر یک کسی ازم توصیه بخواد، بهش میگم کار رو بنا کنه که هم میوه سریعی بده و هم میوه درستی که خاصیت داشته باشه بده. برای اینه میگم بیاد رو نوجوانان کار کنه. روی نوجوانان کار کنه. آخه میوه سریع نیست که زیاد. به هر حال نوجوانان الان سرعتشون خیلی بالاست، اصلا بلوغ زودرس دارن. شما یه بچه 18 ساله تجربیات مثلا اطلاعاتش مثل یه آدم 50 ساله‌ایه. ببینید ما سرعت علم و سرعت بلوغ فکری این بچه‌ها خیلی جلو. 11 سال 9000 مصاحبه کردم با افراد، با زنان و دختران دورترین نقاط ایران، مرزی ترین نقاط ایران. میخواستم این افراد رو به بقیه معرفی کنم و اینکه چه کاری میکنن و بعد در اصل پیداشون کردم. من اونا همه الان یه جورایی نیروهام هست. 9000 نفر خانم رو شما ویزیت کردید و این 9000 تا رو اومدید کاتگوری‌های مختلف تقسیم بندی کردید، توانمندی هاشون رو دیدید؟ بله. کاراشون رو دیدم، مشکلاتشون رو شنیدم، راههایی که رفتن و ازشون پرسیدم، تجربه هاشون در اصل به خودم انتقال دادم و ازشون چیزی یاد گرفتم. در اصل کمک کردم که داستان اینا انتقال پیدا کنه به افراد دیگه. انتقال پیدا کرد؟ بله. چطوری؟ من اون 2 تا جلد کتابی که نوشتم و بهترین های این 9000 نفر رو معرفی کردم. خب مراسم های مختلفی با حضور این افراد گرفتم در استان‌های مختلف، دیده شدن، دیدنشون برای اولین بار. مثلا حالا می‌بینید مثلا شما شاید یه کاری رو دیدید توی موزه، توی لباس یک آدم مهمی، توی کار، بعد نمیدونید که این کار یه دست یه دختریه توی سیستان و بلوچستان که مثلا کارش تابلوش روی مثلا تریبون سازمان ملل، ولی نمیدونن یه دختر محرومیه که دمپایی نداره. اگر قرار باشد که یک اتیکتی برای شما نصب بشه که نام شما بالا باشه و 3 تا کلمه معرف شما تا ابد باشد، اون 3 کلمه چیه؟ معلم، خلاق، صبور. این 3 تا کلمه تقریبا همه چی که من تو وجودم هست رو در بر میگیره. چون وقتی میگه یکی معلمه، کسی که آموزش میده در اصل آموزش میپذیره، اول میره یاد میگیره به بقیه یاد بده. من در اصل یک آدم دانشپذیرم، یک کسی هم که دوست دارم یاد بگیرم، همه چی دوست دارم یاد بگیرم، چیز مفید رو و بعد انتقالش بدم. خیلی دوست دارن یاد بگیرن خودشو فقط بلدن و یه آدم مثلا خاصی بشن، ولی من یه آدمیم که اینو انتقال دوست دارم بدم، تحصیلگرش باشم و کارهای سخت رو یاد بگیرم و بقیه راحت یاد بدم به کسی که سوادش کمتره، به کسی که امکاناتش کمتره. این معلمه کلمه سنگینیه و جالبیش اینه که اصلا جز صفات خداست. خداوند خودش میگه که من به پیامبرا مثلا به داوود یاد دادم چه کار کنه، مثلا به یونس یاد دادم، به نوح یاد دادم که مثلا خودش در جایگاه معلم قرار میده در بین این همه صفاتی که داره. یک فاکتوری داره، همون گذشته داخلش هست، ایثار توش هست، تلاش داخلش هست، خسته نشدن توش هست، انرژی توش هست. خیلی معلم‌ها هستن خیلی اتفاقات تو زندگی خودشون افتاده ولی صبح بعد سر حال برن سر کلاسه، دردشون رو به انتقال نمیدن به اون بچه، وظیفه‌ش رو درست انجام میده. همه اون خواسته هم توی کلمه معلم ثبت شده و جالبیش اینه که من معلم برتر ایران انتخاب شدم و در جایزه جهانی معلم جز برترین های ایران بودم به خاطر سبک آموزش. اگر که کتابتون رو بخواید اسم بذارید اسمش چیه؟ یعنی شما زندگیتون بشه کتاب؟ آره، اسم اون کتاب چیه؟ ببینید رهایی اسم خوبیه ولی من یکی از اسمایی که اصلا اسم یکی از کتابا خودم هم هست، پایان راه ناپیداست. چون من نمیدونم پایان این راه چی میشه، برام ناپیداست.
شاید من اصلا توی حوزه دیگه چند سال ورود کنم، شاید اصلا توی جای دیگه ببینم نیاز هست ورود کنم، اصلا نیاز نباشه الان دیگه توی حوزه کار کنم همه چی گل و بلبل شد. شاید ان شاءالله جامعه همه چیش خوب شد، اصلا نیاز به مددکار نداشت، ان شاءالله همه تو رفاه باشن. چه خدا رو چه اینه که من پایان راه برام ناپیداست. از اینکه ازدواج نکردی ناراحت نیستی؟ نه انتخابم بوده، اصلا بهش مثلا به عنوان خلایی رو احساس نمی‌کنی؟ اصلا به عنوان نقص بهش فکر نکردم. بیان خواستگاری چی جواب نمیدی؟ دارم، خب من درس آمریکا ادامه خب میان خواستگاری میگی نه؟ آره دیگه تحصیلاتم می‌کنه ادامه بدم. شاید یکی باشه خیلی همرشته خودتون باشه، اینایی که مثل خودت مثلا دوست داشته باشه این حوزه رو، عاشق این حوزه باشه، گذشته قبول کن. سختی‌های خودشونو داره و همه کسی همراه نمیتونه بشه. خیلی متشکرم. این مصاحبه دیگه‌تون که زیادم انجام دادید تا حالا فرق می‌کرد؟ خیلی دلی و راحت اینجا حرف زدم. فکر کنم شما تونستی زیر زبون رو بکشید. من اصلا تو خیلی حوزه‌ها ورود نمی‌کنم و دیدم این فرصتیه، گفتم چون دلی حرف زدم و مردمم دلی بشنون. خیلی از ابعاد زندگی من گمه برای خیلی‌ها و به این صراحت و شفافیت پاسخ ندادم، ولی شما خواستید من جواب دادم. Hossein Kurdi is not just a social activist. He is an Iranian elite, winner of the United Nations Prize in Education, winner of the title of Iran's best teacher on World Teacher Days, and the youngest author in Iran. But if you ask him what his greatest honor is, his answer will probably be simple: seeing the smile of people whose lives have been rebuilt. If you are standing in respect for this man, just leave a red heart in the comments and send it to those who still believe in change, and write a sentence about Iran and Iranians. Maybe this very video will reach millions of capable young people around the world, and maybe seeing this story will make many people feel better.